هرچی که من میگم متن اینجوری فایده نداره. شما باید خوب و حرفه‌ای این کار رو انجام بدید. چطوری؟ طوری که وقتی مخاطبا عکسای شما رو میبینن بگن این کار رو چطور انجام دادی؟ پس این ویدیو رو ببین و کیفیت عکس و پستاتو زیرو رو کن. بزن بریم. تفاوت یک پست و استوری خوب دقیقاً توی همین بخشه که روش وقت بذاریم. من عکس خودم رو انتخاب کردم، میرم یک تکست رو ایجاد میکنم و اسم خودم رو می‌نویسم. شما میتونید هر متنی رو بنویسید. اندازه متنتون رو هم سعی کنید کوچیک‌تر انتخاب بکنید به نسبت واقعیش، به خاطر اینکه وقتی که می‌خوایم اون رو توی پرسپکتیو قرار بدیم خیلی بزرگ نشه. لایه متنم رو انتخاب می‌کنم، کنترل رو میگیرم، کلیک چپ رو روش میزنم، سلکت میشه. کنترل سی رو میزنم، یک لایه جدید رو ایجاد می‌کنم، لایه متنم رو خاموش می‌کنم و کنترل دی رو میزنم که سلکتم غیر فعال بشه. حالا میرم از فیلتر ونیشینگ پوینت رو میزنم، اون محدوده که میخوام متنم توی پرسپکتیو بره رو انتخاب میکنم. خب من فکر میکنم حدوداً این مقدار اوکی باشه. حتما اون محدوده شما به این شکل در بیاد. اگر زرد شد یا قرمز شد اینا رو تغییر بدید که درست بشه. حالا من وقتی که این محدوده رو انتخاب کردم کنترل وی رو میزنم، متنم میاد و ببینید وقتی که میارمش توی این محدوده دقیقاً توی پرسپکتیو قرار میگیره. یه جای قرارش میدم و میتونم از گزینه ترانسفورم تولز یا تی رو که بزنم متنم رو کوچیک و بزرگ بکنم، حالا اندازه هاش رو تغییر بدم. من فکر میکنم تا اینجا اوکی باشه. حالا اگر مثلا شما دیواری داشتید یا خواستید متنتون توی این قسمت ها هم قرار بدید دقیقاً همین کار رو میکنید. اوکی رو میزنم و میبینم که یک لایه ایجاد میشه. حالا من به خاطر اینکه کارم جذاب‌تر بشه میام و این کفش رو سلکت میکنم روی لایه بک‌گراندم و این قسمت رو با دقت سلکت میکنم، کنترل سی و کنترل وی. حالا یک لایه ایجاد میشه و میبرم روی لایه‌ای که توی پرسپکتیو قرار دادم. لایه متنم رو میبرم و زیر کفشم قرار میدم. این باعث میشه که طبیعی تر باشه. حالا اون لایه کفشم رو بلندینگ آپشن رو انتخاب میکنم و دراپ شادو رو میزنم و سایه رو قسمتی که متنم هست، حالا اندازه هاشو هم که بالا پایین بکنم تاثیرش بهتر میشه. ببینید چقدر طبیعی تر شد. حالا میرم لایه پرسپکتیوم رو بلندینگ آپشن رو میزنم، هم میتونم بهش دراپ شادو بدم منتها به مقداری که خیلی زیاد نباشه و دومی که میتونم بهش یک رنگ بدم. مثلا من میام گرادینت رو انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم. ببینید خیلی خوب متنم بهتر شد و تغییر کرد. میتونید کارتون رو جذابتر بکنید که لایه شیپ رو انتخاب بکنید و به این حالا تا این حدود فیلش رو غیر فعال بکنید و استروک رو مثلا روی سفید بذارید و اندازش رو هم شاید این حدود خوب باشه. حالا برای اینکه کار من جذابتر بشه روی لایه بک‌گراندم میرم و ابزار سلکت رو انتخاب میکنم و سوژم رو انتخاب میکنم، یه کنترل سی و کنترل وی میزنم و میارم روی لایه شیپم. این بار کنترل رو میگیرم، لایه شیپم رو انتخاب میکنم، ولی این بار میرم روی بک‌گراند کنترل سی و کنترل وی. از منو فیلتر بلر رو میزنم، گاشن بلر رو میزنم و عددش رو تا حدودی انتخاب میکنم که یه مقداری انگار پشتم محو شده، انگار که این قسمت کاملا جدا شده. برای شما میتونید با همین تکنیک میتونید متن‌های جذابی رو درست بکنید. حتی میتونید لوگوها رو استفاده بکنید یا هر چیزی که فکر میکنید برای شما مناسب باشه. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لطفاً حتما حمایت کنید، لایک و سابسکرایب کنید و این ویدیو رو به دوستای خودتون معرفی کنید. خیلی ممنونم.